باز هر کوچه و بازار شده وادی ماتم، شده غرق تباعش پر از گریه نم نم. وزیده است دوباره همه جا عطر محرم، بساط غم و اندوه شده باز فراهم. بیایید همه سینه زنان گریه کنان، بخوانید همه شور بگیرید، همه اشک بریزید، بخوانید از آن عشق مجسم، از آن روح مکرم که غرق غم و اندوه شده قصه عالم. چه شوریست، چه حالیست، چه احساس زلالیست، چه شوریست، چه حالیست، چه احساس زلالیست. بیایید که از سفره ارباب، از این سفره پر برکت و پر خیر، همه رزق بگیریم که دست همه خالیست و این عشق شبیه پر و بالیست که تا یک دل و یک رنگ همه بال بگیریم و بمیریم، همه بال بگیریم و بمیریم. چرا که به خدا حضرت ارباب تجلی صفات است و هم جلوه ذات است، در اوج درجات است، شفیع عرصات است، قتیل العبرات است، اسیر الکربات است و کشتی نجات است، و کشتی نجات است، و کشتی نجات است و اشک غم او آب حیات است و لب تشنه لبهاش در آن زهر آتش نوش، لب خشک فرات است، شهیدی که کفن پوش ز روز عرفات است و اما خود ارباب گواه است. دلم منتظر برگ برات است، دلم منتظر برگ برات است که دلتنگ غبار حرمین و عتبات است، همان جا که شب جمعه پر از عطر دلانگیز بهشت است، همان مرقد حضرت که فرش حرمش بال فرشت است. عجب کرب و بلایی، عجب کرب و بلایی، عجب کرب و بلایی.